درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال معجزه 100 ساله قسمت 8 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. کمال از هاریکا میپرسه برای چی انقدر کنجکاوی که این زخم چیه؟ هاریکا میگه به خاطر اینکه این زخم و اشرف هم داشت. کمال عصبانی میشه و میگه اینو عمت پرسیده. میره سراغ ثریا و بهش میگه کنجکاو شدین که بدونین جای زخم دارم یا نه. بیاین ببینین. به نظرتون من اشرف هستم؟ کمال نیستم؟ چرا اصلا عوض نشدم؟ ثریا به زخمش نگاه میکنه و میگه چطور ممکنه؟ کمال میگه حساب تصفیه نشدت چیه؟ دردت با اشرف چیه؟ ثریا میگه اون تویی. از هاریکا دور بمون. کمال میگه مثل مادرش منو هم از هاریکا دور نگه میداری؟ پیشنهاد پول میدی؟ هاریکا و زرن سعی میکنن در عمارت رو باز کنن و کمال میگه هاریکا اگر این کاری که کردی رو بشنوه هرگز تو رو نمیبخشه. ثریا قش میکنه و همه میریزن و میبرنش توی اتاقش و زرن به کمال میگه شما برو اینجا نباش. وقتی به هوش میاد اینجا نبینتت. ثریا فشارش رفته بالا و هاریکا میره از کمال بازخواست میکنه که چرا بهش انقدر فشار آوردی و کمال میگه یکی باید این مزخرفات رو تموم میکرد. فکر میکنه که من اشرف هستم. ثریا از همه میخواد که از اتاقش برن بیرون. هاریکا میگه گیریم که اون ذهنش به هم ریخته. تو چرا انقدر بهش فشار میاری؟ کمال میگه ثریا خانم تو گذشته داره زندگی میکنه. نتونسته حسابش رو تسویه کنه. اجازه نده که از لحاظ وجدانی کاری کنه که بدهکار حس کنی خودت رو. ثریا ذهنش به هم ریخته و به حرفای کمال داره فکر میکنه. کمال میگه جای اون زخم مال زمانیه که بچه بودم و بیماری قلبی داشتم. هاریکا میگه باشه، پس امیدوارم که زودتر این مسخره بازی اینجا موندنت رو هم تموم کنی، چون که چیزی بین ما نخواهد بود. کمال میگه باشه، تا زمانی که تو نخوای چیزی بین ما اتفاق نمیفته. خیالت راحت. وقتی تصمیم گرفتی که از سایه عمت بیای بیرون همدیگر رو میبینیم. صبح ساجده به هاریکا و زرن پیشنهاد میده که برای عمشون یه دکتر روانپزشک پیدا کنن. زرن و هاریکا با هم دعواشون میشه سر کمال و زرن میگه تو هم ما رو مثل مادرمون ترک میکنی و هاریکا بغلش میکنه و بهش اطمینان میده که هیچ وقت ترکشون نکنه. ثریا میره از مادرش میپرسه چرا اون روز گفتی که این خود اشرفه؟ مادرش یادش میفته زمان قدیم که با ثریا میخواستن برن بیرون، اشرف خونه تنها مونده بوده و وقتی که مادر ثریا میاد که کلاهش رو عوض کنه، میبینه اشرف داره عکس آتاتورک رو نگاه میکنه و میگه خیلی دلم تنگ شده. کاش در 100مین سال تولد تو هم مثل من جوون دیده میشدی و پشیمون بودی. مادر ثریا حرفای اشرف رو میشنوه و میاد عکس رو نگاه میکنه و میبینه اشرف کنار آتاتورکه. بهش میگه این چه معجزه‌ایه؟ تو چرا جوان موندی؟ اشرف میگه این عکس بابامه. توی جنگ سافاریا پیش آتاتورک جنگیده بوده. ولی مادر ثریا قبول نمیکنه و میگه همه حرفاتو شنیدم. مطمئن باش که رازت پیش من میمونه. ثریا جریان دیشب رو برای مادرش تعریف میکنه و مزین خانم میگه من 78 سالمه. اصلا ممکنه اشتباه کرده باشم. با عقل خیلی چیزا رو نمیشه حل کرد. ثریا وقتی میاد توی آشپزخونه میفهمه که میخوان براش دکتر بگیرن و میگه نگران نباشین، خودم میرم دکتر. تورگوت داره کمال رو تعقیب میکنه و بهش زنگ میزنه و اونم میگه باید یه مقدار از من دور بمونی. الانم از سمت راست جاده برو. برای ثریا یه نامه میاد. ثریا میره پیش روانپزشک و چیزایی رو که فکر میکنه و دیده رو براش تعریف میکنه و یادش میاد زمانی که خبر مرگ اشرف رو توی روزنامه دیده بود، اعصابش به هم ریخته بود و افسردگی شدید گرفته بود و یه مدت توی آسایشگاه روانی بستری شده بود. روانپزشک پیشنهاد میده که یه مدت دارو درمانی رو شروع کنیم. آیسل به تورگوت پیام میده که با تایفون صحبت کردی؟ خودت گفتی که شاید بتونی قانعش کنی که پولمو پس بگیری. وقتی ثریا میاد خونه، ساجده نامه بانک رو براش میاره و اونم به هاریکا زنگ میزنه و میگه سری بیا خونه. تورگوت که نتونسته دنبال کمال بره، تایفون رو میبینه و میره باهاش صحبت میکنه.
سرای از نوه نیکوس خوشش اومده و وقتی که میاد خونه شروع میکنه باهاش به حرف زدن. هاریکا نامه بانک رو میخونه و میگه عمه تو کی وام رو گرفتی؟ برای چی گرفتی؟ مگه اجاره مغازه ها کافی نبود؟ ساجده میگه آبجیم برای خیرات شوهرش یه مدرسه درست کرده بود و پول مغازه ها رو برای بچه‌های اونجا خرج میکرد. هاریکا میگه بهتره که اول راست صحبت کنن. یعنی به کمالم بگیم. ولی ثریا قبول نمیکنه. وقتی کمال از مسافرتش برمیگرده، هاریکا از پشت پنجره میبینتش و بهش لبخند میزنه و مزین خانومم جلوی در خونه کمال نشسته و میگه یخ زدم. بیا بریم با هم صحبت کنیم. یادت میاد که من رازت رو نگه داشتم ولی حرفمون نیمه تموم مونده. زرن از قضیه بانک خبردار میشه و پیشنهاد میده که از جیم پول بگیرن ولی هاریکا مخالفه. مژده میخواد شوهرش رو راضی کنه که به نفع پسرشون یه جورایی به ثریا و خانواده‌اش کمک کنن. مزین خانم به کمال میگه من 40 سال پیش بهت قول دادم که رازتو نگه دارم. من 7 سالم بود که رفتم گل بچینم و نزدیک لونه های زنبورا شدم. اونا اومدن و منو نیش زدن و بعدشم یه نوری دیدم و روی دستام و زخمام خاک ریخته شد و سریع خوب شدم و برگشتم خونه. هیچکس اون موقع حرف منو باور نکرد و من خیلی ناراحت شدم. توی این عالم کلی چیز هست که انسان نمیتونه قبول کنه. روحایی که اون پرده رو رد کردن و برگشتن از طریق چشم میتونن همدیگر رو درک کنن. ثریا قلبش سخته ولی هاریکا اینطوری نیست. مشخصه خیلی وقت به راهت ادامه دادی اما ثریا توی قدیم مونده. تاریخ پر از عشقهای ممنوع است. مشخصه که تو هم عاشق هاریکا شدی. من راز تو رو نگه میدارم اما ازت خواهش میکنم دختر منو ناراحت نکن. ثریا نمیتونه یه بار دیگه این بحران رو تحمل کنه. ثریا خواب میبینه که کمال به دیدارش میاد و به کمال میگه حقیقت رو به هم بگو. من خیلی پشیمونم اشرف. به خاطر ناحقی متهم شدی و به خاطر من مردی. کمال میگه من به خاطر تو مردم، تو هم به خاطر من مردی. 35 سال گذشته. دیگه ول کن. من هاریکا رو دوست دارم. ثریا از خواب بیدار میشه و سراسیمه میاد توی آشپزخونه و آب میخوره و یکم با ساجده صحبت میکنن. هاریکا میاد میگه عمه من دارم میرم سر کار. تو وکالت به من بده و سعی میکنم فروش عمارت رو عقب بندازم تا اون موقع هم یه راه حلی پیدا میکنیم. هاریکا رفته دفترش رو کمال براش گل میفرسته و هاریکا بهش زنگ میزنه و میگه من همچین چیزی نمیخوام. نمیخوام یه همچین ارتباطی بینمون باشه. یکی از همکارای هاریکا میاد میگه آقا سرکار میخواد تو رو ببینه و یه کار جدید میخواد بهت بده. هاریکا میره دفتر مدیرشون و اونم میگه یه شرکت معماری بزرگه که صاحبش هم الان میاد اینجا. میخوان به صورت مستقیم با تو کار کنن. کمال وارد دفتر میشه. میرای وقتی میاد میبینه خواهرش داره نوه نیکوس رو دید میزنه و میره با افه صحبت میکنه و شمارش رو میگیره برای خواهرش و بهش میگه برای تولدم بیا که کاپل خواهر من باشی. هاریکا اول نمیخواد پیشنهاد کاری کمال رو قبول کنه ولی مدیرشون میگه هاریکا خانم یه مدت اینجا نبودن. به نظرم پیشنهاد خوبی میتونه براشون باشه. هاریکا مجبور میشه که قبول کنه و با کمال میرن بیرون و به کمال میگه چرا میخوای منو استخدام کنی؟ کمال میگه اون ساختمون تاریخی که شرکتم میخواد بخره نمیتونه با وراسش توافق کنه. شما چون در این مورد تخصص داری گفتم کمک کنی. تو به من گفتی از این به بعد چیزی بینمون نمیمونه. منم قبول کردم. ولی دیگه از این به بعد یا همسایه‌ایم یا وکیل و موکل. تو هر کدومو انتخاب بکنی همونیم. با هم دیگه میرن سر ساختمون و کمال راجع به این صحبت میکنه که توی این ساختمون ممکنه خیلی اتفاقات افتاده باشه. من مطمئنم که تو هم پر از خاطرات مادرت هستی و خیلی دلتنگشی. اونم دلتنگ شماست. هاریکا میگه یه صدایی از دلم میگه که این موضوع رو ببندیم و از این عمارت لذت ببریم. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنیم. ساجده میاد پیش ثریا و میگه چطور با آقا کمال صحبت کنیم. اون این پولو داره میده و ما هم بهش برمیگردونیم. ثریا عصبانی میشه و میگه ما یه قرون از اون آدم نمیگیریم. کمال وقتی از موضوع نامه بانک مطلع میشه میخواد کمک کنه و
هاریکا میگه تو توی این موضوع دخالت نکن. اما نگفتی که عمم چی ازم مخفی میکنه؟ منظوری چی بود؟ کمال میگه به موقعش میفهمی. جیم میاد دیدن ثریا و میگه شما بارها منو رد کردین ولی این بار پیشنهاد از طرف خانوادمه. ما میخوایم بدهیتون رو به بانک بدیم. شما برای هاریکا خیلی ارزش داشتین و من شما رو از چشم اون شناختم. به خاطر همینم میخوام کمکتون کنم. ثریا تشکر میکنه و میگه ولی بدهی مال منه و من نمیدونم که چجوری حل کنم ولی امتحان میکنم. تو نگران نباش. هاریکا و کمال برمیگردن خونه و هاریکا یکم با جم احوالپرسی میکنه و میره توی عمارت. وقتی که جم میاد بیرون کمال بهش میگه فکر میکردم ارتباطت عین اون چاقو بریده شده. جم میگه من به خاطر عزیزانم اومدم تو این عمارت. کمال میگه اگر در مورد عمارت دنبال چیزی هستی نمیبخشم. بار سومی در کار نیست. گوشی میرای گم شده و هر جا دنبالش میگردن پیداش نمیکنن. آیسل رفته رستوران تورگوت و تورگوت پولا رو میذاره جلوش و میگه اینا رو از تایفون گرفتم. آیسل خیلی خوشحال میشه و تشکر میکنه و قرار میشه یکم با هم مشروب بخورن و گپ بزنن. دخترها میرن توی باغ و بگردن برای گوشی. افه میگه من تمام روز اینجا داشتم رنگکاری میکردم. اگر اینجا افتاده بود پیداش میکردم. آیسل و تورگوت یکم راجع به کمال صحبت میکنن و آیسل میگه اهمیت کمال برای شما چیه؟ تورگوت میگه وقتی که 8 سالم بود اینجا آتیش گرفت و مامان و بابام هر دو توی آتش سوزی فوت کردن. منو گذاشتم پرورشگاه. مدیر پرورشگاه بهش گفته بوده که آقا مظفر میاد دنبال تو رو میبره. تورگوت وقتی که برمیگرده پاشا رو میبینه و خیلی خوشحال میشه و توی مسیر به پاشا میگه چرا همش اسمتو عوض میکنی و پاشا میگه من باید اسممو عوض کنم و جا و مکانم هم عوض کنم چون که داره 100 سالم میشه. تورگوت به خودش میاد و میگه بعدش هم از اینجا هی به اونجا رفتیم و با کمال روبرو شدیم. اونم داستانمو گوش داد و برام اینجا رو خرید. منم زیر سایه اون به میراث پدر و مادرم رسیدم. هاریکا یکی از بزرگترین سهامدارای خونه‌ای که کمال میخواد بخره رو پیدا کرده و با هم میرن توی اون خونه و با یکی از برا صحبت میکنن و قرار میشه اون یکی برادرشونم که قانع شد خونه رو بفروشن. وقتی هاریکا میاد خونه ثریا میاد میگه دیگه مشکلمون با بانک حل شد و دیگه بدهی نداریم. کمال رفته بیرون از عمارت و براش یه پرونده آوردن که توش مشخصات آدمایی که با جانان کار میکنن رو نوشته. اسمی که توش نوشته شده رضا کول اغلو هست. کمال یاد همجبهه‌ایش خلیل کول اغلو میفته که باهاش دشمنی داشت. تورگو تایسل رو بدرقه میکنه و بعد از رفتنش یه سری آدم میان و به زور اسلحه با خودشون میبرنش. جانان روبروی تورگوت نشسته و بهش میگه برای زنده موندنت بهت شانس میدیم. یا با ما کار میکنی یا مجبور میشیم که تو رو بکشیم. تورگوت میگه اگر منو بکشی چیزی به دست نمیاری. با جواب و سوال شروع کنیم. از کمال چی میخوای جانان؟ جانان میگه ارزش داره که برای کمال جون تو از دست بدی؟ برای من انقدر فداکاری نکردی. به نظرت دلیل اینکه توی یتیم خونه بزرگ شدی کیه؟ کمال یا علی طاهر یا اشرف یا مظفر؟ اینقدر چیزای زیادی در مورد زندگیش میدونم که سال 1985 دلیل سوختن رستوران شما کی بود؟ روزنامه آتش‌سوزی مغازه‌شون رو میذاره جلوشو. تورگوت یاد زمانی میفته که اشرف از مغازه‌شون رفت و مامورا اومدن و دزدیدنش. به پدرش گفته بود بیا عمو اشرف رو دارن میبرن. پدرش بهش گفته بود تو برو بالا و دخالت نکن و بعدم به یه نفر زنگ زده بود و گفته بود بردنش ولی ازتون خواهش دارم که ندونه من تو این کار دست دارم. جانان میگه آقا کمالی که عمر تو فداش کردی بابات لوش داد و رستوران شما رو آتیش زد. اون اونجوری که فکر میکنی آدم خوبی نیست. اگر بود معجزه‌ای که بهش بخشیده شده بود رو عین راز نگه نمیداشت. راز کمال باید به دنیا داده بشه. تو کمک میکنی که این رو همه دنیا بفهمن. الان واقعیت رو فهمیدی. یا با ما هستی یا نیستی. صبح ساجده از سرای میپرسه یه مدته که مثل یخی. دوری سردی چته؟
سرای میگه بالاخره یه نفر پیدا شد که اینو بفهمه. من به مامانم قول دادم ولی وقتش که برسه حرفای زیادی برای گفتن دارم. بعدش هم از عمارت میاد بیرون و میره پشت پنجره افه و میبینه که گوشی میرای دستشه. به خاطر اینکه متوجهش نشه فرار میکنه و میاد توی خونه. اهالی آشپزخونه برای تولد هاریکا دارن تدارک میبینن و به خاطر تم دهه 80 ثریا لباسی که اون دوران میپوشیده رو تنش کرده. سرای به هاریکا زنگ میزنه و میگه حال مادر بزرگ بده و زود بیا. وقتی که هاریکا میاد همه سورپرایزش میکنن و میبرنش که لباسش رو عوض کنه. ساجده به ثریا میگه خوب شد مژده خانم اینا رو هم دعوت کردی. حالا که انقدر کمک کردن باید میونمون رو درست کنیم. ثریا میگه باشه ساجده، فقط نمیخوام هاریکا چیزی از این قضیه بدونه. مادر بزرگم به جمعشون میپیونده و کمالم با دعوت میرای با یک کادو به تولد میاد. جم و مادرش هم از اونور سر میرسن و ثریا به هاریکا میگه برو استقبالشون. کمال به ثریا میگه چقدر شیک هستین. ثریا میگه ممنونم، با اشرف با هم انتخاب کردیم. از این لباس هم خوشش میومد. کمال از مزین خانم تقاضای رقص میکنه و سرای هم به افه میگه دیدم چی کار کردی، گوشی میرای دست توه. برای اینکه میرای و ساجده چیزی متوجه نشن افه شروع میکنه به رقصیدن با سرای و میگه قرض گرفته بودم. سرای میگه یا فوراً میذاری سر جاش یا من به همه میگم. هاریکا زرن رو میکشونه سمت جم و میگه پارتنرامون رو عوض کنیم. بعدم با کمال شروع میکنه به تانگو رقصیدن. پدر جم آدماش آورده پشت عمارت و میگه خوب اندازه بگیرین و عکسم بگیرین ولی زیاد توی چشم نباشین. کمال بعد از اینکه رقصشون تموم میشه میره به ثریا میگه اگر میخوای هاریکا خوشحال بشه در قفسی که اونو توش انداختید رو باز کنید. ثریا میگه برای اینکه بدونم شما کی هستین اول باید قبر اشرف رو باز کنیم. ببینیم واقعا پسرش هستین یا نه. من تا استخونای اشرف رو نبینم راحت نمیشم. تورگوت با یه دسته گل به مهمونی میاد و کنار آیسل میشینه. جانان پیام میده که رفتی تو؟ هاریکا شروع میکنه به سخنرانی و از همه تشکر میکنه و مشروب میخورن و قرار میشه که هاریکا بخونه. کمال به تورگوت میگه چیزی هست که قرار باشه که بهم بگی؟ هاریکا مشغول آواز خوندن و همه دورش جمع شدن و دارن لذت میبرن که یه مردی یه دسته گل میاره و زرن ازش تحویل میگیره و کارتو میخونه و گلها از دستش میفته. هاریکا به سمتش میره و کارتو میخونه و میبینه که توش نوشته تولدت مبارک دخترم. چون نتونستم کنارت باشم متاسفم اما به زودی میام. مادرت نیهان. ثریا هم میاد نوشته رو میخونه و اشک توی چشماش پر میشه و به سمت کمال نگاه میکنه. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفا ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.